98 روز مونده به انتخابات 2024 آمریکا و من به اندازه کافی دیدم که بتونم پیش بینی بکنم که کی میبره و کی میبازه. پیش بینیم هم هیچ وقت اشتباه از آب در نمیاد. اگه اشتباه در اومد میرم بسیج محل ثبت نام میکنم. در این حد احتمالش صفره که اشتباه کنم، ولی چون صفر مطلق نیست هزینه بالا رو هم به خاطرش متحمل میشم. ولی قبل از اینکه پیش بینی کنم بیاین یکم صحبت کنیم که الان بزرگترین مشکل جمهوری خواها چیه؟ کجا مثل خر گیر کردن تو گل؟ برای این کار بعد سر بزنیم به 2016، برگردیم به 8 سال پیش و سالی که ترامپ به عنوان یه مهره سیاسی ظهور کرد. در مورد ظهور ترامپ من یه ویدیوی مفصل تر ساختم، ولی اینجا فقط یه کوتاه اشاره میکنیم که تو 2016 بعد از اینکه اوباما 2 ترم رئیس جمهور بود، جمهوری خواها سر یه دوراهی بودن. میتونستن از نظر برنامه، از نظر ایده های سیاسی خودشون رو به میانه رو و دموکرات ها نزدیکتر کنن که اینطوری یکم از رأی دموکرات ها رو از آن خودشون کنن، یا بیان برنامه ها و ایده های کاملا مخالف دموکرات ها بدن و مردم رو از دموکرات ها بترسونن و اینطوری با دو قطبی کردن و با ترسوندن اینطوری رأی جمع کنن. تو ایران هم مثلا بعد از 8 سال خاتمی، بعد از 2 ترم خاتمی، حزب مذهبی اصولگرا دقیقاً سر همین دوراهی بود. میتونست یه شخصی رو معرفی کنه که یک سری ایده های مشترک با خاتمی داشته باشه مثل رفسنجانی و سعی کنه اون حجم رأی زیادی که خاتمی تونسته بود جمع کنه رو از آن خودش کنه، یا میتونست یکی مثل احمدی نژاد رو بندازه جلو که شاید بشه گفت از همه نظر با خاتمی متفاوت بود، که مخصوصا تو روابط بین‌المللی که یکی از مهمترین شاخصهای موفقیت یه رئیس جمهور تو ایران. تو ایران میدونیم چی شد، احمدی نژاد برد و همین اتفاق هم 2016 تو آمریکا افتاد و نتیجهش پیروزی ترامپ بود. جمهوری خواها یه نفر خیلی اکستریم افراطی آوردن که خیلی برعکس اوباما بود، برعکس اوبامای سیاه پوست نژاد پرست بود و تونست ببره. اصلا از همون بی بسم الله ترامپ خودش رو به عنوان یه فرد نژاد پرست و دیگری ستیز معرفی کرد. They're bringing drugs, they're bringing crime, they're rapists, and some, I assume, are good people. در 4 سالی که رئیس جمهور بود، از 2016 تا 2020، کلی برنامه برای دیپورت کردن و زندانی کردن مهاجرای بدون مدرک بود. این نموداریه که ترامپ، این قسمتش مال ترامپه. یه برنامه‌ای داشتش که بچه‌ها رو از پدر مادراشون جدا می‌کرد اگر خانواده‌شون غیر قانونی وارد مرز آمریکا شده بودن، که این مقاله BBC. یه اینو که فکر کنم شنیدیم که یه مسلم بن داشت، یه ممنوعیت رو ورود مسلمونا داشت از 7 تا کشور که ایران هم جزوشون بود. این سایت امنستی اینترنشنال و کلا از اون بلندگویی که داره، از اون میکروفونی که داره به عنوان مهمترین فرد سیاسی کشور استفاده کرد برای نفرت پراکنی و شایعه سازی در مورد مهاجرا و هر سالم که جلوتر رفتیم شدت حمله ها به مهاجرا بیشتر و بیشتر شد. مثلا اگه یه نگاه به برنامه ترامپ بندازیم، این برنامه‌ای که چند هفته پیش تو RNC دور همیشون منتشر کرد و اگه دقت بکنیم اولی و دومین نکته این برنامه ها مربوط به مهاجرات، یکی کشیدن دیوار و بستن سوراخ‌های غیر قانونیه و یکی دیگه هم بزرگترین اپریشن اخراج مهاجران در تاریخ آمریکا. مثلا تو سخنرانی تازگیش داره میگه که مهاجرایی که غیر قانونی اینجا هستن صدها هزار آمریکایی رو در سال میکشن، که آمارش اینجا هست، آمارش از US Customs and Border Protection که میگه سالی 23 تا الان، سال پیش 29، سال قبل 62 نفر، که این داره میگه که صدها هزار آمریکایی دارن کشته میشن توسط مهاجرا. مهاجرا رو وصل کرده به جرم و قول داده که مهاجرا رو اخراج بشن، جرم هم میاد پایین. مهاجرا رو وصل کرده به مواد مخدر، قول داده که مهاجرا اخراج بشن، اعتیاد و دسترسی به مواد مخدر کمتر میشه، که اینم باز اشتباس. بیشتر مواد مخدری که وارد آمریکا میشه از این مجراهای قانونیه،
از سیتیزن ها دارن اینا رو وارد میکنن، نه مهاجرا. مهاجرا رو وصل کرده به اقتصاد، مهاجرا رو وصل کرده به اون حس ملیگرایی که مهاجرا دارن ازمون میبرن و حیف و میل میکنن، و در صورتی که مهاجرا در ابعاد مختلف دارن به اقتصاد آمریکا کمک میکنن. حالا اینا رو همه رو گفتم که بگم که مشکل اساسی جمهوری‌خواها اینه که یکی مثل احمدی نژاد شده نماینده و عملاً رهبر حزب، و احمدی نژاد و ترامپ جفتشون با اینکه طرفدار دارن ولی از یه طرف خیلی مهمی هم حال به هم زنن، نارسیسیستن، آدم‌های معمولی، آدم‌های نرمال میانه رو بعد از یه مدت دیگه خسته میشن از این بازی‌های ترامپ و احمدی نژاد و طرد میکنن این رفتار و گفتار رو. هم احمدی نژاد هم ترامپ برای بقای خودشون میجنگن و به هیچ وجه وفاداری به حزبی از خودشون نشون ندادن. وقتی به حزب کمک میکنن که به نفعشون باشه و اون جاهایی که به ضررشون شده حزبشون رو تهدید کردن. یعنی ترامپ داریم که قول داده که انتقام میگیره. ترامپ یکی از کارهای عجیب غریبی که ترامپ کرد این بودش که معاون اولش چون ازش طرفداری نکرد، اون آخرش که باخت موافقت کرد که دارش بزنن. یعنی دیگه از این افراطی تر من نمیدونم چی رو میشه مثال زد. این اتفاق توی ایران نیفتاد و احمدی نژاد کنار گذاشته شد، ولی تو آمریکا الان ترامپ بزرگتر از حزبشه. عملاً جمهوری خواها یه ماری تو آستینشون پرورش دادن که الان دست خودشون رو داره تهدید میکنه. و پیش بینی من اینه که ترامپ این انتخابات رو هم مثل 4 سال پیش میبازه. 2 هفته پیش که بهش تیراندازی شد من یه توییت زدم که ترامپ دیگه حتما برنده است. یعنی نوشتم آقا تمومه، امکان نداره با این همه هیجان رئیس جمهور نشه ترامپ. ولی 2 تا اتفاق خیلی مهم افتاد که الان واقعا پیش بینی می‌کنم که ترامپ حتما میبازه. یک، اینکه بایدن کناره‌گیری کرد، سخت بود ولی کناره‌گیری کرد. کامالا هریس اومده به جاش و خیلی نامزد جوون، زن و قوی تریه و شانس دموکرات‌ها رو خیلی برده بالا. در ضمن بعد از تیراندازی که شد نظرسنجی‌ها رو می‌دیدم مثلا 1-2 روز بعدش واقعا بالاتر نرفتن. یعنی این آمار محبوبیت و منفوری ترامپه که در واقع من اینم بزرگش کردم. این روزهای جولای 14 تیراندازی شد بهش که مثبت 12 بود و همینجوری ادامه داشت. یعنی منفوریش مثبت 12 بود و الان این مثلا 2 روز بعد از تیراندازی هنوزم همونه. یعنی فیورش 41، آن فیوربلش 53.7. و به نظر من این نشون میده که دیگه ترامپ رسیده به سقف طرفداری. منفوریتش ممکنه بیشتر بشه ولی دیگه همه میشناسن ترامپ کیه و میدونن که سیاستش چیه و میدونن حرفاش چیه. یه مقدار تکراری شده و هر چقدر هم که زور بزنه دیگه از یه حدی بالاتر نمیره. آدم فکر میکنه که مثلا بعضی همچین اتفاقی، همچین خبری که دنیا بپیچه دیگه ترامپ خیلی آماراش عوض بشه، ولی واقعا نشد. و دلیلی که رسیده به سقف اینه که افراطیه، یه ذره چندشاوره، خیلی همش گیر میده به ضعیفترین افراد جامعه، حالا مهاجران، نمیدونم گیهان، ترنسان، و این یه آدمیه که آدمای میانه رو نمیتونن باش ارتباط برقرار کنن و هر کاری بکنن رأیشون رو جذب نمیکنه. و حزب جمهوری‌خواه هم گیر کرده این وسط، چون از یه طرف معروفترین و محبوبترین چهره جمهوری‌خواه ترامپه و یک دوره دیگه هم میتونه طبق قانون رئیس جمهور بشه، ولی چون خیلی افراطیه و با میانه روها نمیتونه ارتباط برقرار کنه، هی از دموکرات‌ها میبازه. مثلا شما اگر جای حزب جمهوری خواه بودین چی کار میکردین؟ فکر میکنید به اندازه کافی زور دارین که ترامپ رو بندازین بیرون و سعی کنین یکی دیگه رو از صفر بسازین بیارینش بالا؟ یا شما اگه جای حزب بودین با ترامپ میساختین و هر جور شده سعی میکردین که خوشحال نگرشون دارین و امیدوار باشین که یه جوری به هر حال یکی از این انتخابات ها رو ببره؟ لطفاً لایک و سابسکرایب کنین. میخوایم که در ویدیوی بعدی در این مورد صحبت بکنیم که توی
این انتخابات چقدر مسائل زنان و حق و حقوق زنان مهمه و البته چطوری ما ایرانی‌ها میتونیم به آمریکایی نشون بدیم که از اصلاحات عبور کنن، چون این مسئله نمیدونم زن و مرد سالاری و نژاد پرستی و ترامپیزم و این چیزا با رأی دادن حل نمیشه و یه انقلاب اصلی لازم داره. مثل همیشه یادتون نره رأی بی رأی.